سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با خواص و فواید مفید گیاه رازک که اثرات مهمی در آرامش و بیخوابی و همینطور درمان پروستات داره ویدیو رو برایتون تهیه کرده ایم. گیاه رازک و قسمت‌های خشک شده این گیاه معمولاً در دم کردن آبجو استفاده میشه و شواهد زیادی وجود داره که در درمان بسیاری از مشکلات بدن کمک شایانی میکنه. اگه تا به حال احساس آرامش، کمخوابی و خواب آلودگی کردید، میتونید که گیاه رازک رو دم کرده و چای اون رو بنوشید. گیاه رازک به عنوان یک کاهش دهنده اثرات عصبی و استرس در بدن عمل میکنه. همینطور هضم غذا رو سالم میکنه و درد مثانه رو تسکین میده. برای زنان در دوران یائسگی رازک میتونه علائمی مانند گرفتگی عضلات رو کاهش بده. رازک حاوی مواد شیمیایی بسیاری از جمله اسیدهای تلخ مزه هستش که به نظر میرسه برخی از مواد شیمیایی موجود در رازک مانند هورمون استروژن عمل میکنه. بیشتر افراد رازک رو برای رفع اضطراب، رفع اختلالات خواب، بیقراری، علائم یائسگی و بسیاری از شرایط دیگر مصرف میکنند. اما رازک چه اثراتی بر بدن میذاره؟ رازک معمولا در غذاها استفاده میشه، اما عصاره رازک و اسیدهای تلخ اون هم در بازار موجوده. عصاره رازک به طور ایمن در دوزهای حداکثر 300 میلی گرم در روز تا 3 ماه استفاده میشه. همینطور اسیدهای تلخ رازک به طور ایمن در دوزهای 35 میلی گرم در روز به مدت 3 ماه میتونید مصرف. اما باید توجه داشته باشید که رازک در برخی افراد باعث سرگیجه میشه. در واقع یک فنجان رازک حاوی زانتوهوموله، ماده است که ثابت شده ضد سرطان و خواص ویژه‌ای در مورد رفع پروستات داره. رازک همینطور میتونه به کاهش علائم هیپروپلازی خوشخیم پروستات کمک شایانی بکنه. از اونجایی که شکر میتونه التهاب پروستات رو تشدید بکنه، مصرف این مواد رو باید بدون استفاده از شیرین کننده ها انجام بدید. همینطور برای تهیه دمنوش این معجون میتونید که یک قاشق چایخوری خرد شده گیاه رازک رو در یک فنجان آب جوش ریخته و بگذارید به مدت 10 دقیقه دم بکشد. بعد شعله رو خاموش بکنید، بذارید که این دمنوش استراحت بکنه و بعداً چای رو به آرامی بنوشید. رازک میتونه به شما کمک بکنه که شبها سریعتر به خواب برید. بنابراین از این درمان کننده قبل از خواب استفاده کنید. همینطور لازم به تذکره که این معجون رو نباید برای کودکان استفاده کرد. همینطور معجون زیر میتونه به کاهش التهاب پروستات کمک شایانی بکنه. این معجون شامل زردچوبه و نخل اره می باشه. مصرف این تنتور میتونه به بهبود کیفیت زندگی شخص بیمار کمک بکنه. برای تهیه این دمنوش میتونید مواد زیر رو با هم مخلوط بکنید. اول 4 اونس ریشه خرد شده زردچوبه رو با 4 اونس نخل اره خرد شده رو به همراه با 2 فنجان ودکای بدون طعم در یک بطری شیشه استریل شده ریخته و همه گیاهان و مواد رو با هم مخلوط بکنید و اون رو به خوبی تکان بدهید. درب بطری رو محکم ببندید و آن رو تکان بدهید. این بطری رو در یک کابینت تاریک و خنک نگهداری بکنید و چندین بار در هفته به مدت 6 تا 8 هفته آن را تکان دهید. اگه الکل داخل بطری تبخیر شده، میتونید که ودکای بیشتری به آن اضافه بکنید تا بالای بطری پر شود. سپس یک تکه پارچه پنیر رو مرطوب کرده و روی دهانه قیف قرار بدهید و آب این مواد رو جدا بکنید. سپس گیاهان مصرف شده رو دور بریزید و تنتور رو به بطری های شیشه‌ای تیره رنگ منتقل بکنید. از این مواد میتونید یک قاشق چایخوری 2 بار در روز به صورت خوراکی مصرف بکنید. اگه طعم اون برای شما ناخوشاینده، میتونید اون رو با 1 لیوان آب یا آب میوه مخلوط کرده و بنوشید. توجه داشته باشید که اگه دچار هیپوگلیسیمی هستید، از زردچوبه استفاده نکنید. همینطور از موارد دیگر خواص رازک میتونیم به موارد زیر اشاره بکنیم. رازک تقویت کننده معده می باشه و عرق رازک از دم کرده این گیاه
نوشیدن یک فنجان صبح و عصر به مدت یک هفته کمک شایع. رازک همینطور برای تصفیه خون استفاده میشه. مقدار 10 تا 15 گرم از میوه رازک دم کرده رو در یک فنجان قبل از غذا به مدت 7 روز بنوشید. رازک همینطور برای دفع کرم معده و انگل استفاده میشه. مقدار مورد نیاز اون 4 گرم در 200 سی سی آب جوش دم کرده قبل از غذا یک فنجان می باشد. از رازک همینطور برای درمان سل هم استفاده میشه. دم کرده رازک رو روزی 3 فنجان به مدت یک هفته بنوشید، زیرا رازک ضد باکتری سل می باشد. از گیاه رازک همینطور برای درمان نقرس هم استفاده میشه. از گیاه رازک همینطور برای بحرانهای کبدی، یرقان و سنگ کیسه صفرا استفاده میشه. سعی کنید 15 گرم میوه خشک این گیاه رو در 1 لیتر آب به مدت 155 دقیقه دم کرده و قبل از هر غذا یک فنجان بنوشید. همینطور برای رفع درد قاعدگی میتونید میوه این درخت رو جوشانده با کمی عسل مخلوط نموده و قبل از غذا میل کنید. لازم به یادآوریه که زیاده روی در خوردن این گیاه باعث یائسگی زودرس میشه. همینطور از علائم زیاده روی در خوردن این گیاه باعث ایجاد یبوست میشه. همینطور برای رفع کم اشتهایی میتونید از گیاه رازک حدود 10 تا 15 گرم میوه خشک رازک رو در 1 لیتر آب جوشانده به مدت 12 دقیقه دم کرده و پس از صاف کردن با عسل شیرین قبل از صبحانه، نهار و شام یک فنجان میل کنید. از دیگر خواص رازک میتوان استفاده آن در وام حمام نام برد. حمام کردن در وام زواید خاص از تخمیر رازک تاثیر جوان کننده ای داره و برای رفع مشکلات قاعدگی بسیار موثره. برخی اوقات در افرادی که رازک میچینند اثرات آرامبخش مشاهده شده. به همین جهت از گلهای رازک به عنوان مسکن استفاده می شود. در زمانهای قدیم به منظور رفع مشکلات عصبی گلهای رازک را در بالش ها می گذاشتند. همینطور عصاره برخی از انواع رازک به دلیل خاصیت نرم کنندگی در فراورده های پوستی هم به کار می رود. سعی کنید رازک رو دور از نور و در هوای سرد نگهداری کنید و حداکثر مدت نگهداری این گیاه 1 سال می باشد. از عوارض جانبی رازک میتونه سبب ایجاد آلرژی بشه و علت اون مربوط به گرده های گیاه آنه. همچنین زیاده روی در خوردن اون باعث یائسگی زودرس و یبوست میشه. چای و یا دم کرده رازک بهتره شب هنگام یا قبل از خواب مصرف بشه تا بتوان خواب آرامتری را در پیش داشت. این میزان مصرف را میتوان تا 3 بار در روز تکرار کرد. میزان مصرف فراورده های صنعتی رازک مانند قرص و یا کپسول در راهنماهای همراه دارو توصیه میشه. خواص گیاه رازک به طور چشمگیر به نوع یا کهنه بودن اون ارتباط داره، چون مواد موجود اون با گذشت زمان اکسیده میشه. برای رفع بیخوابی بهتر از گلهای ماده تازه خشک شده این گیاه و یا گلهای فریز شده استفاده کرد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً ویدیوی ما رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.